در فصل گرما یکی از کارهایی که شما میتونید انجام بدید برای کنترل دمای خودرو تعویض ترموستات اون با دمای پایینتر هستش. یعنی اینکه ترموستات در دمای پایینتری باز بشه و گردش آب ایجاد بشه. همچنین در بعضی مواقع داغ شدن خودرو، داغ شدن بیش از حد موتور خودرو دلیل اون خرابی یا جام کردن ترموستات هستش. توی این ویدیو قرار با هم دیگه ترموستات خودرویی که موتور تیو 5 داره رو تعویض کنیم، نحوه تعویض اون رو یاد بگیریم و نکات خیلی مهمی درباره ترموستات با هم یاد بگیریم. پس تا انتهای ویدیو با من همراه. خب دوستان، یکی از شایع‌ترین دلایل داغ شدن موتور و بالا بودن آمپر آب ترموستات هستش که ترموستات ممکنه جام کرده باشه، حالا در حالت بسته جام کرده باشه و گردش آب وجود نداشته باشه. دو اینکه ممکنه ترموستات دمای اون مناسب با فصل تابستان نباشه یا مناطق گرمسیری با ترموستاتی با درجه پایین بندازید. در نظر داشته باشید پس یک، ممکنه افزایش آمپر آب به خاطر ترموستات و جام شدگی یا گرفتگی اون باشه. دو، یکی از راهکارهای مؤثر برای کنترل دما در فصل گرما تعویض ترموستات با درجه پایینتره، اما به خاطر داشته باشید که درجه ترموستات باید اختلاف دمای اون با دمای فن حداقل 5 درجه باشه. برای تو خودروی تیو 5 برای تعویض ترموستات هواکش رو باید باز کنیم، جنت رو باید باز کنیم و جنت بالای رادیات تا دسترسی پیدا کنیم به ترموستات. خب محل قرارگیری ترموستات ببینید از جنت بالای رادیات میاد انتهای این جنت، این قسمت، این انتهای اینجا میرسه به هوزینگ ترموستات که درون اون ترموستات قرار دو تا پیچ داره که بالا و پایین ترموستات قرار میگیره و با بوکس شماره در اونو باز می‌کنه. قبلش این جنت رو بستش شروع میکنه و در میاد. نکته‌ای که باید خدمتتون عرض کنم که اولا بهترین حالت اینه که در حالت سردی این کار انجام بدید، سردی موتور که آسیبی به خودتون وارد نشه. دوم اینکه حتی الامکان آب رادیات رو خالی کنید که حالا تو محیطی که هستید کثیف نشه. این بست رو باز میکنید. زیر ترموستات هم اون پیچه باز میکنم. حواستون باشه آب روی سوکت ها و در واقع دسترسی نریز. اگه ریختن باید همتن بعد از کار اونو خشک کنید. خب ببینید وضعیت ترموستاتمونه که جام کرده و از در واقع ظاهرش هم معلومه که به صورته. ببینید یه مقدار اگه پیدا باشه این درز، ببینید اینجا این درزی که اینجا اصلا الان در حالتی که اینقدر سرده این درز نباید بشه، ولی چون جام کرده در این حالت تقریبا نیمه باز جام کرده، همین هم باعث میشه که موتور زیاد از حد داغ نشه، هم باعث میشه که موتور زودتر داغ شه و دمای اون دیرتر بیاد پایین، چون ترموستات دیگه باز نمیشه، همینجوری مونده. خب محل بستن اونو تمیز میکنیم به صورت کامل. ببین در حالت کلی شما نباید چسب بزنید، چسب کار حالا اصولی نیست، اما در بعضی موارد مثل این مورد اگه مدل خودرو پایین بوده یه مقدار کم خوردگی‌ها و در واقع فرو رفتگی‌هایی روی هوزینگ هست که برای جلوگیری از نشتی آب بهتر یک مقدار چسب واشرساز
در واقع این قسمت ها بزنید. حالا ما تمیزش میکنیم که چسبای قبلی از اون بره. ترموستات ها ما چسب زدیم و حالا میخوایم ببندیم، اما وقتی پیچاش رو بررسی میکنیم روی در واقع درب ترموستات قبلی چسب چون زده بودن، اینا رو حتما پاک کنید، چون که باعث میشه اولا کامل بسته، دوم که رزوها خراب بشه. اینا رو با سنبادی یا فرچه تمیز کنیم و ببندیم. خب پیچا رو قبل از اینکه درب رو ببندیم روش قرار میدیم، چون که موقع دسترسی سخت‌تری داریم، الان راحت تره برای این کار. اول با دست چند تا رزه پایینی ببندیم، بعد هم بالایی ها اونم با دست چند تا رزه اول ببندید، بعد با بوکس سفتش کنید. اینجا هم حواستون باشه بیش از حد سفت نکنید، چون این قسمت لاکی ممکنه دچار شکسته بشه. خب بعد از اینکه درب ترموستات رو بستیم و ترموستات رو تعویض کردیم، جنتون رو سر جاش قرار میدیم و بستش رو محکم میکنیم و صبر میکنیم تا این مقدار چسبی هم که زدیم مقدار خشک بشه. بعد ما رادیات و ضد یخ رو اضافه میکنیم و هواگیری انجام میدیم. خب برای هواگیری یه پیچ اینجا قرار داره روی حوزه ترموستات که با آلن باز میشه، یه مهره هم اینجا قرار داره که این رو هم باید باز کنیم که هواگیری صورت بشه. مقدار آب رادیات و ضد یخی که می‌ریزیم بستگی به نوع خودرو مقدار و حجم متفاوته، اما نسبت اونها 50 به 50، یعنی 50% ضد یخ 50% آب رادیات. پیچ‌های هواگیری رو باز می‌کنیم، همونطور که گفتم آلن می‌خوره. این پیچ رو باز کردیم، به این مقدار هوای موجوده و این رو هم باز می‌کنیم. ضد یخ رو من با آب رادیات میکس میکنیم که در واقع مخلوط بشه و ترکیبات ضد یخ حل بشه در آب رادیات. میریزیم تا از پیچ های هواگیری هوا خارج بشه و بعدش پیچه بزنیم. ببینید من این آب قبلی آب رادیات خب ببینید آبی که قبلا تو این رادیات ما کامل خالی کردیم، اما تا زمانی که به صورت کامل این آب خالی نشه از همین پیچ‌های هواگیری و مایع سبز رنگ مایع خنک کننده بیرون نیاد، این کار ادامه بدیم که کامل خالی شده باشه، هم از این پیچ هم از اون مقداری که آب اونجا کم کم داره میاد بالا. خب زمانی که دیدیم دیگه مایع سبز رنگی که ترکیب ضد یخ آب رادیات بیرون میاد، اینو پیچ حوزه ترموستات رو می‌بندیم و بعد هم مهره‌ای که روی دنت بخاری قرار داره اون رو هم می‌بندیم. خب نکته‌ای که خدمتتون می‌خوام عرض کنم، ببینید زمانی که این کار انجام دادید، هواگیری انجام دادید، بعد از اینکه خودرو روشن شد، طی یک دور کارکرد موتور دما بالا رفت و بعدش خنک شد، مقدار مایع خنک کننده در سطح رادیات کم میشه و باید اونو فول کنید. اینو حتما در جریان باشید.
خودرو باید روشن بشه، ببینیم که این محل ها نشتی نداشته باشه، هم درب ترموستات، جنگ، پیچ‌های هواگیری و بعد هم خب رفقا این هم از تعبیر ترموستات خودرویی که داره موتور تیو 5 هستش. میدونید که ترموستات نقش بسیار مهمی در کنترل دمای موتور خودرو داره و باز شدن یا باز نشدن اون تاثیر منفی روی موتور خودرو داره و روی کلا سیستم خنک‌کاری خودرو داره. دقت کنید در انتخاب و تعویض ترموستات حتما برندهای معتبر و مهم رو در نظر داشته باشید. با همکاران من مشورت کنید ببینید چه برندی تا الان جواب داده، چرا که ترموستات یک قطعه فوق‌العاده مهمی هستش در این قضیه و نباید از برندها و یا قطعاتی استفاده بشه که ممکنه در آن واحد دچار مشکل کنه خودرو رو و در واقع دمای موتور به حدی بره که موتور دچار مشکل بشه. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه. برای دوستانتون بفرستید، لایک و کامنت فراموش نشه. موفق و مؤید و پیروز باشید.